الاقتصاد العباده، میانه روی کردن در عبادت خدا. در عبادت آدم میانه رو باشد. این چنین نباشد که شما یک روز عبادت زیاد کنی خسته کنی خودت را که بعد عبادت دلت بزند و دیگر عبادت نکنی. قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ان هذا الدین متین فاوغلوا فیه برفق. این دین دین متانت، این دین دین هدایت، این دین دین راستیه، این دین راه نجات. پس در کارهای دینی داخل بشوید به رفق، با نرمی. در کارهای دینی با نرمی وارد بشوید. میخوای روزه بگیرید، بله روزه بگیر، اما نه اینکه از حد بگذرانی روزه هر روز روزه هر روز. این سنت پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم نیست. ولا تکرهوا عبادت الله الی عباد الله. و مردم را به عبادت خدا زورکی مجبور نکنید که مردم را اکراه کنید به عبادت خدا. عبادت خدا را بر مردم اکراه نکنید، زورکی. یا نماز زورکی بخوان. فتكونوا كالرابط المنبت الذي لا سفرا قطع ولا ظهرا ابقى. شما سفر رفتی پیاده یا با ماشین، حالا پیاده شو بگیم بعد سواره شو بگیم بعد ما ماشین میگیم. اگر پیاده میری، درسته، شما فرض بکنید پیاده روی که آدم میرود سفر، شما سرعت شما چیه؟ در یک ساعت مثلا 3 کیلومتر یا 4 کیلومتر در یک ساعت. 3 کیلومتر 4 کیلومتر این راحت آدم راه میره. شما اگر بسیار سریع بری، مثلا میخوای 6 کیلومتر در یک ساعت بری، خب چقدر میری؟ سریع بری. سریع که بری زود خسته میشی، پاها درد میگیره، کمر درد میگیره، بعد میفتی دیگه، راه را نمیتونی بری. شما سریع رفتی، دیگران همون مسیر را در 2 ساعت میرفت، شما در 1 ساعت رفت. دیگران، اما شما بعد از 1 ساعت 2 ساعت افتادید اونجا. اما دیگران که یواش یواش آمدن، به اندازه به حد که توانش داشتن آمدن، اونا میان ادامه میدن، میرن تا آخر میرسن. اما شما بر خود فشار آوردید، دیگر زانوها از کار افتاد، پاها از کار افتاد، کمر از کار افتاد، دیگر بدن بسیار زود خسته شد، چون فوق طاقت خودت بر خود تحمیل کرد. دیگر الان نمیتونی راه بری، تو به منزل نمیرسی. یک کسی هم اگه اسبی داره، درسته، این اسب را اگر شما با رفق، با ملایمت سوار بشی، این خیلی راه میره، خیلی راه میره. 1 روز، 2 روز، 3 روز، 5 روز، 10 روز، 20 روز میبره شما را. اما اگر این اسب را بدوانی، بدوان دیگه هیچ دیگه یک بار اسب میفته از کار، دیگر باید خودت دیگه اون زین خودت به پشت کنی، خودت را بری. اون دیگه اسب نمیتونه بره. اگر اون را در حدش اسب را برانی، او تا 1 ماه هم شما را میبره، تا 2 ماه میبره، همون اندازه‌اش که قدرتشه، درسته. اگر از فوق حدش برانی، او میره اما زیاد نه. 1 روز، 2 روز، 3 روز دیگه میره، تمام میشه دیگه، اسب از کار میفته. ماشین هم همچینه. ماشین اگر شما خوب نگه بداری، خب برانی، خب ماشین خیلی راه میبره. 1 روز برو، 2 روز برو، 1 ماه سفر کن، میبره. اما اگر ماشین را از حد توانش تیز بدار برانی، از اون حدی که دارد تیزتر برانی، درسته. ولی چیکار میشود؟ اوورهیت میکنه، گرم میآید، مثلا تصادف میکنی، تایرهایش نمیتونه، لاستیکاش نمیتونه تحمل بکنه، از کار میفته. متوجه شدید؟ پس فرمود حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند مانند اون سواره تیزران نباشید. اون سواره‌ای که سواریش را، اسبش را، الاغش را یا شترش را از حد بیشتر دوان. الذی لا سفرا قطع، که نتوانست سفری را طی بکند، منزلی را طی بکند، ولا ظهرا ابقا، و اون جانورش را هم از بین برد. اون سواری که تیزرانی کرد، چیکار کرد؟ کمر حیوانش هم شکست و مسافتی هم طی نکرد. خودش الان مانده وسط صحرا که کجا بروم، چگونه بروم، حیوانم از بین رفت، چون تیز روان. در عبادت خدا میانه رو باشی، در طاعت خدا، در عبادت خدا، چون مفاتیح الجنان پر از دعاست. این دعا رو بخوان، اون دعا رو بخوان، این قد ثواب داره، اون قد ثواب داره، بسیار ثواب داره. شما این قدر نخوان که اون از حد زیاد باشه، که بعدش مثلا 2 روز خواندی، روز سوم دیگر دلت نمیخواد بخواد.
اونقدر بخوان که نشاط داشته باشی، بله، لذت ببری. لا تکرهو، مولای ما امام جعفر صادق علیه السلام فرموده لا تکرهو الی انفسکم العباده، عبادت را بر خودتان اکراه نکنید، یعنی خودتان را زورکی عبادت نکنید. الان نماز شب که خواندی، میگه الان من بیا 100 رکعت نماز دیگه بخونم، بیا 100 رکعت نماز بخونم، این را انجام بده. بعد اون که خواندی بعد میگه فلان دعا هم مونده، او را الان بخونم، فلان را بخونم. خب ببین به نفس خودت نگاه کن، دلت میخواد یا نمیخواد، شوقش را داری یا نداری. بله شوقش را که داشتی بخوان، بله یک مقدار مثلا دیدی که نه دیگر بدن میگه من قدرتش ندارم، کمر درد گرفت، 6 ماه خواب گرفته، برو دیگه استراحت کن، عبادت نکن، بر خودت اکراه نکن. اون نمازهای واجب در اونها چی نیست، در اونها دیگر هیچ گریزی، نمازهای واجب را که باید خواند، تعقیبات اونها را باید خواند. اما بقیه کارها مثلا چیه، مناجات 15 هست در کتاب شریف مفاتیح الجنان، زیارت های مختلفه برای ساعات مختلف روز و شب، دعاها هست، تعقیبات خیلی زیاده، روزه های مستحبیه. اینا را اون مقداری که شوق دارید، دلتان میخواهد انجام بدید، زیاد به خودتان را مجبور نکنید، بر خودتان تحمیل نکنید. بله امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید ان الله عز وجل اذا احب عبدا فعمل عملا قلیلا جزاه بالقلیل الكثير ولم يتعاظمه ان يجزي بالقلیل الكثير له. اگر خدا بندرش را دوست بدارد، خدا با آدم رفیقه، خدا اعمال آدم را دوست بدارد، عمل کم شما را اجر زیاد میدهد. همون عمل کم شما را خدا اجر عظیم عنایت میکند ان شاء الله. خدا چی را دوست داره؟ آدم با تقوا را. آدم با تقوا چیه؟ اون کسی که فرایضش را انجام میده، گناه نمیکنه. پس وقتی که خدا آدم را دوست دارد، اما عمل قلیل آدم را برایش اجر بسیار زیاد میدهد. و این که خداوند متعال برای عمل کم اجر عظیم عنایت بکند، این برای خدا کدام مشکلی نداره، کدام سختی نداره. که بله ایشان بله هر شب ختم قرآن نکرده، 3 روز ختم قرآن نکرده، فلان کار نکرده، نه، به اون همون که سوره حمد خوان، سوره قل الله احد خوان، خداوند متعال به او ثواب ختم قرآن مجید میدهد. خلاص ثواب برای عمل کم ثواب زیاد میده. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید، میگه من با پدرم به خانه خدا رفتیم، من با پدرم حضرت امام محمد باقر علیه السلام به خانه خدا رفتیم و من طواف میکردم و من اون زمان کوچک بودم، نوجوان بودم و من بسیار عبادت خدا را زیاد انجام میدادم، عبادت خدا را بسیار زیاد انجام میدادم، خسته میکردم خودم را. بله من را نگاه کرد و دید که از تمام بدنم عرق جاری شده. خب مکه گرمم هست، اونجا طواف هم دیگه آدم خسته میشه زیاد طواف بکنه، رکوع سجود طواف، از بدنم عرق جاریه. فرمود یا جعفر و یا بنی، مولای ما حضرت امام محمد باقر علیه السلام به پسرش فرمود جعفر جانم، پسر جانم، عزیزم، نور دیده ام، ان الله اذا احب عبدا ادخله الجنه و رضی عنه بالیسیر. خدا اگر بنده‌اش را دوست بدارد، خدا اگر بنده‌اش را دوست بدارد، او را وارد بهشت میکند و از عمل کم او راضی میشد، عمل کم او راضی میشد. بله خودتان را مجبور به عبادت زیاد و شاقه نکنید. خب اما به این معنا نیست که عبادت را ترک کنید، عبادت بکنید. بله اما یک وقتی که مثلا یک چیز شاق بود، سخت بود، نفستان تحملش را نداشت، او را بگید انشالله فردا انجام میدم. مثلا شما یک دعا را خواندید در مفاتیح الجنان، درسته؟ فرض سوره یاسین را خواندید، حالا مثلا میگه یک سوره دیگر هم بخونم، دیدی خسته شدی، خب بگید انشالله فردا انجام، اینش فردا میخوام. زیارت مثلا عاشورا را خواندی، دلت خواست که فرض کنی زیارت جامع کبیره را بخوان، اگر حالش را داشتی، انرژیش بود، انگیزه و شوقش بود، بخوان. اگر دیدی که نه کمی خسته شدی، کمرت درد گرفته، نشسته، خب میگیره انشالله بعد از نماز عصر میخوانم، این را شب میخوانم، این را فردا میخوانم، پس فردا میخوانم، اینطوری بخوان.